مهاجری که در اندونزیا زندگی می کند چشم انتظاره که باد از هر بارش طوفانی یک خبری خوش به سراغشان باید که فرار از جهنم سبز اندونزیا، سفر به سوی کشور دلخواهشان، کشور سیوم، یک از کلانترین آرزوی از مردم است. بسیار خوشمده از مهاجرین فراموش شده اندونزی. یعنی برده ساختمان از ما که در این زندگی نی یاد را دیگه بفرمایید. I request Julian Hill, if he ever comes across this video, to give a speech or give his opinion to help out these people, because they've been in here for 12 years with no luck. They can be here for another 12 years, 1 year, 2 year, 12 years, maybe even 20 years, because there's some people in Manado that have been here for 25 years. دوست همراهان عزیز، ما فیلال در مکاسار هستم، در جایی که مهاجرین از 13-14 سال اینجا زندگی میکنه. بلده از موشمو شاید 14 سال یا 15 سال یک تکلم، یک لفظ است که 14 سال یا 13 سال، لیکن او را بیا از درد یک مهاجر که به نام جهنم سبز اندونزیا اینجا زندگی مونه. 14 سال یک عمر یک انسان است که تیر میشه. کسای اینجا ده که 25 ساله بوده، اینال اونا رسیده تقریبا بله 40 ساله پیر شده. کسای اینجا ده 14 سال 15 سال زندگی کرده که تازه نو عروس در خانه آورده و خودش اینجا ده اینال عروس اونجا پیر شد و آقا اینجا پیر شد و هیچ سرنوشتم تنوز را معلوم نیست. مهاجری که در اندونزیا زندگی می کند چشم انتظاره که باد از هر بارش طوفانی یک خبری خوش به سراغشان باید که فرار از جهنم سبز اندونزیا، سفر به سوی کشور دلخواهشان، کشور سیوم، یک از کلانترین آرزوی از مردم است. بسیار خوشمده از مهاجرین فراموش شده اندونزی. یعنی برده ساختمان از ما که در این زندگی نی یاد را دیگه بفرمایید. وقتی که ما داخل از ساختمان رفتم، ما فیلم میگرفتم، ویدیو میگرفتم، قد از اینا بارها گلونم را بغض گرفت، میخواستم که گریان کنم. شما یقین کن زمانی که ما ویدیو را ایدیت میکردم بارها قد گریه کردم. و بارها ویدیو را استاپ کردم، ایدیت نتونستم. رفتم بیرون، قدم زدم، ساعتها 2 ساعت 3 ساعت کامپیوتر را بند کردم، رفتم قدم زدم و دوباره آمدم که ویدیو را ایدیت میکردم. امون چهره خسته برادرای من که ذهن ما را یا مغز ما را سخت آزار میداد. شب و روز در انتظاری که یک خبر خوش و یک نامه خوش به سراغ ما بیاید و ما مثل یک پرنده آزاد از این زندان غمها رها شدم. درسته وقتی آدم ویدیو رو میبینه شاید برای آدم خیلی ساده معلوم شوه، وقت خیلی چهره خسته از اینا آدم آزار میده، خیلی آزار میده. کرنای ایتر زمان شده که اینجا خیلی شلوغ شده باشه، جنجالک شده باشه. جنجالک گره ایلات نداره، به خاطر از که نفر زیاده. یعنی دیگه این چند اتاق خود حدود تقریبا یکو
20 نفر 30 نفر اینمی چندن چیز رو داره. هر منزل چه میتر ریزا آشپزخانه داره. چه میتر آشپزخانه داره و از امکانات دیگه بخی زیر صفر. همین نفری که 25 سال در اینجا تنوز مهاجر شناخته نشده. این چرا نشده؟ کدام قانون است که یک نفری 25 سال اینجا زندگی کنه و تنوز رگو کارد سازمان ملل IOM یونیسف اگو چیز نداره. این چرا؟ از سال 2000 تا سال 2019 را اینا تقریبا 19 سال اینا یکسره داخل امیگریشن در سخت‌ترین شرایطا مشکلات ها اینا زندگی مونه که حتی مثلا تا سرحدی که اینا مجبور میشه که در سال 2019 دو اعضای خانواده امزی آجی یعقوب محمد رحیم برادرشی و سجاد بن یعقوب که پسر یعقوب میشه و یعقوب خدا شکر فعلا در قید حیات است در شهر منادرو زندگی مونه و اینا دو نفر مجبور میشه که دست به خودکشی ده هر دوشی در داخل امیگریشن خودان را آتش میزنه که بعد از او مردم محل خبر میشه از این حادثه خلاصه روی پلیس روی امیگریشن فشار میره که اینا واقعا در حق ازش ظلم کردن 19 سال اینا را داخل امیگریشن بندی کردن در بدترین شرایط که اینا از تمام حقوق بشری محروم بوده. اصلی اما پروسه کاری ما پرونده کاری ما دست سازمان یونسیار هستن. ارگانیزیشنی که IOM هستن او بخشی از امی خدمات مواد غذایی و جا و مکان که به عهده IOM هستن. خب برمیگردیم به پروسسی که در اندونزی هستن. فعلا ما 12,000 مهاجر در اندونزی فعلا زندگی میکنه. در سال 2025 که آماری دقیق از دفتر سازمان دارم، از 12,000 پناهنده فقط 7,000شون مردمی هزاره افغانستان تشکیل میده که در اندونزی هستن. از سال 2013 به این سور پناهنده ها همچنان منتظرن. اسکان مجدد بسیار کم است، یعنی ما نمیتونیم بگیم که سالانه چقدر تعداد مهاجر اسکان داده میشه در کشور دیگه. طبق آمار سازمان یونسیار در سال 250 الی 300 نفر میتونن از اندونزی خارج شوند، چیزی که آمار دفتر سازمان به ما دادن. خب ما اگر حساب کنم اگر این 7,000 فقط ما روی مهاجری افغانستانی صحبت میکنیم چون کلا فارسی زبانای خود ما هستن. 12 از 7,000 نفر اگر تو در سال 350 نفر اگر یا برای 500 نفر اگر بخواین اسکان داده شود از اندونزی خارج شود، یعنی 14 سال دیگه طول میکشه تا این مهاجر به کلی از اندونزی خاتمه پیدا کنه. این یک درد بسیار بزرگ هستن. از چند سال میشه تو اندونزیایی؟ والا ایمی داره 12 سال چلی داره است. چطور کسای شما در 12 سال بررسی نشده؟ یعنی ای چی وجه شده میتونه؟ والا دلیل ازیر خب من خودم دقیق نمیفهمم، اما واقعا خیلی جای تاسف است که هیچ ارگانایزیشن کسته این ریسپانسیبلیتی رو قبول نمونه. یعنی مهاجرایی که می زندگی مونه همه کسته دوچار مشکلات روحی روانی خیلی مشکلات های دیگه است دور از فامیل دیگه، اما هیچ معلوم نیست که چرا هیچ ریسپانس نمیاد. هیچ ریسپانس نیست و هیچ سرنخمو گیر آوردن نمیتونیم که چرا. مدت 12 سال میشه که در اندونزی آمدیم، به خاطر جان ما در خطر بود. یعنی هیچ چیز خوشبخت‌تر از این نیست که آدم پیش فامیل خود باشه و مشکلاتی که ما اونجا داشتیم نمیشد که ببریم در وطن و ما خاطر آمدیم. کسایی که مثلا در استرالیا یا خیلی کشورهای دیگه اونا شاید فرصت ازیر نداشتش بلکه از یک تظاهرات را بیندازن یا یک نام از مرده یک پیش ارگانی خیلی مهمی مثلا بشری بگیره که چنین مردمی خلاصه این مدت طولانی دیت کشور گیر کرده. خب شاید نتونه و شاید نتونه بلکه از خلاصه یک ایمیل بیده، یک ایمیل خیلی کوتاهی که از طرف ما مطمئنیم 1000 نفر هم اگر ایمیل بیده از خود استرالیا بلکه ارگانایی که خلاصه مسئول در قبال از ما، شاید خلاصه خیره از این مسئلهش میگذاریم و ما میخوایم در مورد از این صحبت کنیم که اگر هیچ کمکی نمیتونین، اگر یک آشنایی در اندونزی دارین هوایش دیشتشین از نظر احساسی. اگر پدرش شما کسی در اندونزی، اگر برادر کلان شما در اندونزی، اگر توی که در استرالیایی که در آمریکایی، در افغانستانی، در هر جای دنیا کسی اگر یک کسی را در اندونزی داره از نظر عاطفی و احساسی لطفاً حمایت کن، چون واقعا خسته فقط به قولی چی در یک جکه بنده که دیگه از دیست بره. اینجا در بابت خوراک شما خودگون شما باید شاپینگ خدا برین پخته کنین یا غذای از طرف سازمان شما را میدیا؟
فقط مو 100 روپیه میده ماهانه که تو میخوای در یک روز بخوری یا میخوای مای کامل قنیقم 200 روپیه بگذارن دیگه آوی خوردن و تمام چیزی اونمو بده زمین اونم $100 باید آوی خوردن بایری، صابو بایری، شامپو بایری، گاز بایری، گازم نداره. فقط اینمی وجاقا را داره که اینمی ساحه تنگ که میگیرنی دارای اینمی تقریبا 17 اتاق، هر 17 اتاق تقریبا 20 اتاق بگیر، 40 نفر در هر طبقه حساب. اینجا زندگی اینمی چندان وجاقا دیگه اینمی ساحه تنگ را دیره که میگیرنی که فضای چیزم نداره، باز نداره به خاطر اینمی هیچ اگزاز و هیچ چیزی نیه که متفته بکشه. اینمی ساخت دیگه زندگی نیست. بریم کربایی؟ بریم اینا داخل اتاقای اتاق ما بینگرم اتاق شما در این منزله نه؟ منزل اینی اتاق خودم آقای سروری که اینا 25 سال در زندگیمونه ما پناهنده پناهجویان داریم که اینا از سال 2000 از سال 2010 2012 13 14 15 تا امروز را اینا در اندونزی زندگی مونه که تقریبا از 2015 بعد نزدیک 1000 پناهنده تا هنوز پناهجو است. این پناهنده شناخته نشده، اسایلم سیکر است، سازمان رسیدگی نمونه، مشکلات های زار بررسی نمونه، اینا را حتی اینترویو نمونه که خلاصه وضعیت تعیین شونه که اینا به عنوان یک پناهنده شناخته موشه یا نموشه، یعنی مستحق اسکان مجدد موشه نموشه. یعنی واقعا در حساب سازمان خیلی کوتاهی ده و در حق مردم واقعا ظلم صورت گرفته. یعنی اینا سازمان سرواری هم در اندونزی با تبانی با مثلا حکومت اندونزی هم برای سر از اینا است و اینا کشور میزبانه، به اینا اجازه ده که دفتر از نواز باشه. در زیر سرپرستی حکومت اندونزی اینا اینج در حق یک تعداد پناهنده و پناهجویی که از سال 2000 تا 2015 14 در اندونزی هستن ظلمونه حق از پامال میشه. پروسسی که واقعا در اندونزیا لانگ تایم خورده یا در طولانی مدت شدن باعث شد که مردم از ما اینجا روحی روانی پیدا کنن، مشکلات های پیدا کنن، خیلی ها اینجا مشکلات های عصبی پیدا کردن و خیلی ها بودن که اینجا خودزنی کردن، خودسوزی کردن، خودکشی کردن که در رسانه ها شما شاید دیده باشین. 18 نفر فقط از مردم هزاره ما جوان بودن، جوانایی بودن که واقعا من نمیتونم با زمان برای شما بیان کنم که چی جوانایی بودن که اونا از ناامیدی که داشتن خودکشی کردن. اینجا واقعا بسیار دردآور هستن و این نمیتونم بگم که با چی احساسی که واقعا من الان با شما صحبت میکنم که چی جوانای از دست دادن. این از تنها مشکلات هایی بودن که مردم از ما اینجا واقعا با همین مشکلات ها دست پنجه نرم میکنن، هیچ امیدی برایشون نبودن. یک سوالی بله جان که همین جوانایی که اینجا دست به خودکشی زد و یا جان شیرین خود از دست داد و یا ما دیدیم که دهن خود کوک کرد، تظاهرات کرد و امر رقم ما دیدیم که لایف اینا تل شو کرد خود داد. اینا کدام اثری بله سازمان انداخت که سازمان یک خورده کار از اینا را یا کار دیگه مردم را خورده پیش ببره یا ایچ گفته از مردم که تاثیر نداشت؟ خدمت عرض کنم اعتراض مسالمت آمیز باشد، تظاهرات مسالمت در هر کشوری که باشن، یعنی کارساز هست، به درد میخوره، صدای شما شنیده میشن و این تاثیرات داشته. خودکشی هایی که بودن آره یا خونای ز پایمال نخواهد شد، در تاریخ ثبت خواهد شد و خدمت عرض کنم که تاثیرات داشتن. کسایی که اینجا تظاهرات کردن، تظاهرات بخواین آخه توی چیزی از اون همین حقی هستن، یعنی اعتراضی که میکنی یعنی تو حق اعتراض مسالمت در هر کشوری هستن، تو میتونی حق رو بخوای، مشکلی ندارن، هیچ کسی مانع شده نمیتونن و هیچ قانونی در هیچ دنیا وجود ندارن که اعتراض مسالمت خلاف باشد، خلاف وجود ندارن. ولی تاثیرگذار بوده آقای سروری و این که تاثیرگذار بودن. ولی خیلی کشورها، خیلی از ماجرای ما در کشورهای استرالیا، نیوزلند، کانادا، آمریکا بودن، درست با ما صدای ما رو انعکاس ندادن، با ما همکاری نکردن. واقعا ما تا تلاشی که ما بوده در توان ما بوده این کار ما دریغ نکردیم. چیزی که در وجود ما بوده، چیزی در توان ما بوده ما دریغ نکردیم. برای ماجرا فعالیت بوده، وجود داشتن. ولی ما از همین چینل یوتیوب شما واقعا ما از کسایی میخوایم که یعنی بیشترین بیننده های شما شاید آدمای سرخلاص، روشنفکرایی که هستین در استرالیا، یعنی واقعا میبینین و نگاه میکنین. ما از همین طریق از همین دریچه یوتیوب و شما با برادرای خود ما در هزارهایی که در استرالیا هستن، از شما ما صمیمانه و بسیار محترمانه از شما تقاضا دارم که پناهنده هایی که در اندونزی هستن اینا رو فراموش نکنین، برای اینا دادخواهی کنین. وگرنه ما از همینجا میگیم که همین چیزی که اطلاع دارم
پناهجویان در اندونزیا بیش از سال 2045 در اندونزی ماندگار هستن. آقای سروری، امی گبری که من میزنم باز اون موقع شاید کسی باشد نباشد، این گپ در جایش باشد و تا سال 2040 که من خبر دارم قرارداد در اندونزیا امضا شده. 12 سال یا 13 سال که اینجا منده بلا تکلیف کدام چراغ سبزی است اگان کشور برایشم عمده که شما اول از خدا را یک 2 سال بعد یا 6 ماه بعد یا 1 ماه بعد شما قبول میشین میرین؟ ام اگان تصمیم گرفته برایشم؟ ما در سال 2023 یعنی 2 سال پیش به حساب قبولی شدم به کشور آمریکا و یک مصاحبه با سازمان ملل داشتیم که میگه برایش خلاصه کیس، یعنی که مو کیس تمام میشه و او رو به سفارت پیش میکنه. ما برای سفارت آمریکا سابمیت شدیم، یعنی قبول شدیم و تا فعلا در مدت 2 سال بلا تکلیفی هیچ احوال دیگه نداریم و مشخص هم نیست و فعلا هم که آقای ترامپ گفته که ما دیگه به مهاجرین توجهی نداریم یا نمیبریم، با حضور که میبینه که سختی و مشکلات در اندونزیا بسیار بیشتر زیادتر، هیچ مهاجر حق کار کردن نداره و به شدت به بسیار بلا تکلیفی به سر ببره، به بسیار دپرشن، استرس و بسیار افسردگی. یعنی واقعا خیلی سخت است دور از فامیل. 12 سال ما اولاد دارم، یک بچه دارم، الحمدلله یک دختر دارم. اونا دخترم وقت ما ریزه بود، اونا کلان شده ماشاءالله، اما ما روش نکردم از نزدیک، اونا ما روش نکرده دیگه. بسیار بعض وقتا که فکر کنم خود بسیار سخت است، بسیار زیاد سخته. یک سوال در ذهن ما خلق شد، شما از یونایتد نیشن یا ام امی سوال کردین که وقتی ما مهاجرم شناخته شدیم اینجا در کدام قانون یا گویی تر قانون است که اینا سالها یک مهاجر را یک جای نگهداری کنه؟ این سوال نکردین که مو جرمت مو چه ایا کسایت مو چرا بررسی نمیشه؟ اونا ریسپانس چیه؟ چی میگه شما را؟ والا قبلا که ما اینجا نبودیم، تازه یک نیم سال میشه داخلی تنگرنگم دوم. قبلا ما تنجیم کننگ بودم به عنوان نماینده از مردم مهاجرین اونجا. ما چندین بار این سوال که از یونایتد نیشن کردم، از یمی آفیسرایی که از طرف یو ان میمدک که میتینگ میگرفت دیگه میکرد، ما گفتیم هیچ جوابی مخصوصی یا قانع کننده نداره. یک جوری که مثلا بدل منه، مثلا تاپیک رو بدل یک جای دیگه مورا دیگه صحیح جواب نمیده برای هیچ چیز. ما زیاد افشاری کردیم برای چیز، لیکن هنوز هیچ جوابی نداده برای اسم دیگه. به قولی چی او کس سر تیر شده بخی، فقط کاری کنین که حیف نشنه. خیلی آدم در اینجا حیف میشه داره، یعنی زنده ممنه از نظر جسمی میتونه طرف بگرده سالم، اما از نظر روانی دیگه آدمای نرمالی نیان دیگه. خیلی امیدوارم که در هر گوشه دنیای کسی اگر یک کسی را درنده اندونزی هوای شردش نشد. ما فقط اینمی صحبت آخر از ما امیدوارم که همگی گوش کنه و واقعا خودت کم ده به قول چی کس مو کس داخل به قول چی مو ده بیمی بلا نیمه ده قد بلایی این بدبختی را که میکشیم زیاد سنگین به نظر نمیرسه، ولی یک کسی که از بیرون میاد وحشت منه در شرایط و اونایی که وحشت منه مو وحشت از مو بیشتر میشه که چقدر مو شرایط از مو بعد که همگی که میاد اینجی به قول چی کس چند دقیقه پیش تو رخده گرفتد، یعنی واقعا سخته دیگه. ما متوجه شدم تازه که مثلا مو خیلی شرایط از مو سخته که جوانای از مو اینجا چی رقم زندگی کرده در 12-13 سال. بعضی کسا که اینجا مریض شده یا تکلیفی پیدا کرده، اینمی جای خود از این جای آدم رو مریض میکنه. یعنی شما ببینید در پشت سر از صاف و صفایی خوب بخی صفر و مردم هم که منزل معلوم نباشه، در یک آلاتی باشه که بله یک کشتی سوار باشی، ارچند پارو بزنی در ساحل یا خشکی را نبینی، از 12-13 سال بله او جب کنی، او درد را از دل از اینا بین پرسان کنی. کربلایی صاحب وقتی که تو در اندونزیا آمدی شاید خیلی تکرار بدش، خیلی جوان بدش، خیلی با انرژی بده باشی. چیزی که ما اطلاع از دقیق از سازمان یونسیا رو دارم، یعنی هستن که تا سال 2040 ما ماندگاریم. از روشن فکرایی که در استرالیا هستن واقعا صدای شما شنیده میشن و شما میتونین یک از همین چانده میگین یا عاقلی میگین یا کمیونیتی دارین. من از شما بسیار عاجزانه من شما خواهش میکنم که به فکر از همین مردمی خود باشین. سرنوشت از این مردم اندونزیا، پناهجویانی که در اندونزیا هستن در خطر هستن، عمرشان در خطرشان، زندگیشان در خطرن، یعنی اینجا یا نابود میشن. من برای از همین جا برای شما قول میدم که مردم در حال متلاشی شدن از نگاه روحی روانی هستن و این خواهش ما از کلا از
کمیونیتی داریم، شما یک نامه‌ای بنویسین، میتونین بعد از جولای را برداشته کنین، اصلا قانون را عوض کنین یا بدل کنین یا بخواین. از یک طریق واقعا اگه قانون نمیخوای چنج کنن، یک راهی برای پناهجویان در اندونزیا باز میگذارن از طرف دولت استرالیا، بزن اسکیل ویزا باشن یا ویزای سی اس پی باشه، ویزای فامیلی باشه، ویزای بشردوستانه باشن، یک راه را برای ما باز بذاره که تا خود مهاجر برای خودشون اقدام کنن تا از این بلا تکلیفی و بی سرنوشتی نجات پیدا کنن. یک راهش هستن. اگر جوانای ما، اگر روشنفکرای ما، اگر همون فعالای مدنی و سیاسی که ما در استرالیا داریم واقعا آدمای ریزن نیستن، آدمای کلان، از خیلی گپایشون در دولت میرسد، دولت مردان صدایشون رو میشنون، برو با اونا صحبت کنن. مشکل یک نامه، یک لترنامه که شما عاجزانه اگر شما بخواین این کار شدنی هستن، ولی یک اقدام جدید این کار یعنی نیاز هست که شما باید این همت را داشته باشید. مرخنگ ما گفتم تا امروز را 19 نفر در اندونزی خودکشی ده که یک نفر از اونها از میانمار و 18 نفرش تمام از افغانستان هستن. امی یک چیز زمینجی سوال خلق شد. کسایی که میجی خودکشی منه یا خود در آتش میزنه یا که دهن خود میدوزه، اینا کدام نتیجه مثبت ده یا منفی؟ یعنی سازمان یا حقوق بشر چی گفته اینا را؟ یعنی قبول کده همون افراد را یا یک انعکاس بد دیده بلده شما؟ متاسفانه مثلا کسایی که این کار را انجام دیده خب درسته مثلا به یک نحوی خواسته پیام بلده سازمان برسنه، اما سازمان به خاطر از اینکه مثلا کدام کسی دیگه همچین اقدامی نکنه شاید اونا زیادتر مورد توجه قرار نده، از خاطر که مثلا اگر ما کسایی که چنین اقدامای خطرناک را که اگر ما مشکل زار حل کنیم شاید خیلی کسای دیگه هم اقدام را کنه به خاطر از اینکه مشکلاتش حل شنه. متاسفانه خیلی از موردهایی که ما میشناسم تا هنوز رسیدگی صورت نگرفته، از جمله که از پناهنده که در شهر میدان اندونزی زندگی میکرد خود آتش زد و تا هنوز هم زنده است و واقعا وضعیت خیلی بد به سر میبره که در شهر بیکاسی زندگی مونه و تا هنوز هم دمینج است. یعنی یک موضوعی مثلا که ما قچیش موش کده تا هنوز هم در اندونزی است، ما خاطر اشاره کردم که متاسفانه مورد توجه قرار نگرفته، اما یکی روی سازمان فشار میه، اما یک وقتا سازمان زمین رقم موضوعات کسا مثلا در وبسایت خو در مثلا فیسبوک خو یا در اینستاگرام خو نشر نمونه، چون اینا یک قسم پیامای خشونت آمیز هم است و دیگه بخش جهانیان هم میره نشان میده که واقعا در اندونزی مردم قدر مشکلات داره که حتی حاضر میشه یا احتساب غذایی کنه، دهن خود را کوک کنه یا مثلا خود آتش بزنه، خود کشی کنه، خود دار بندازه. دیگه اینا سازمان همیشه کارایی را انجام میده در فضای مجازی، چیزایی را نشر مونه که او در ضرر جامعه از ماست. یعنی میگه که در اندونزی اینا مثلا فعالیتای داره، یعنی کارا را انجام میده، هیچ گونه مشکل وجود نداره، هیچ وقتا توش نمونه که مثلا در فضای مجازی سازمان باید خودکشی ها گپ ده، سازمان باید از افسردگی گپ ده، سازمان باید از بچه‌هایی که مثلا در تیمارستان ها یعنی در دیوانخانه زندگی مونه مثلا صدها نفر که شبانه روزی مثلا اونا مثلا دوا مخوره، قرص مخوره که امو میزان افسردگی را اونا کنترل کنه تا خلاصه بتونه یک استراحت داشته باشه. دیگه این چیزا رو متاسفانه سازمان رویش توجه نمونه. خودکشی در وضعیتی میرسه که من نفر مجبور میشه که کارمونه. ما خود شاهد یک از نفرا بودم که منجی وقتی نماینده بودم، یک نفر به نام ساحل کس تنجمن خودکشی کرد. ما اول نفر بودم که رسیدم که وقت خلاص شده بود. دیگه این او کاملا پلنینگ کرده، تمام تکمیل مورا او کارمونه. دیگه تر کس سور نمیتونه کسی که استارت کنه یا چیزا کنه، لیکن تأثیری که مثلا هنوز هیچ چیز نشده، لیکن امسال نوی کس یک مقدار همون نفری که 2014 بود اونا کس خلاصه که شده و رفتن، اما خیلی دیر ماندیم واقعا. اگر ما بتونیم که 50% هم یعنی بتونیم که در کشور خود به خوبی زندگی میکنیم، 50% هم ما را قبول با وجود 100% رها کن. یعنی وقتی که در یک مملکتی که دختر تو مکتب خوانده نتونه، خودت در پارک نمونه، زن طایفه را بگه که تو از خانه پایت بیرون نمون که قلمش میکنم، دیگه او چی مملکتی است یا او چی زندگی است؟ هیچ چیز خوشبخت‌تر از اون نیست که آدم پیش فامیل خود زندگی کنه و پیش فرزندان و بچه و خوار و مادر و چیز خود زندگی کنه. در تمام مدت ما در 12 سال که اینجا هستیم، بعضی ریسفیدای ما فوت کرده، بعضی خواهرای ما عروسی کرده، بعضی بچه‌های ما بزرگ شده که ما ندیدیم اصلا.
وقتی من خودم به اندونزیا آمدم طفلک 2 ماهه داشتم. اسم ما پسر ما عبدالوارث اکرمی است. اگر من کدام وقت دید سلام برش میرسانم. و حال ماشاءالله او 12 سال و نیم شده و دخترکم دنیا که تقریبا او وقت 2 سال و نیم بود حال شده در حدود 15 ساله دیگه. اگر کدام وقت این سوالی که کردی که کدام سهولت 100% بیاد کشور، هیچ چیزی زیباتر از کشور خود آدم نیست که آدم در اونجا زندگی کنه. خوشبخت‌ترین انسان ها هموز که پیش پدر، مادر، خوار، برادر، زن و فرزند خود زندگی کنه. شاید هم برادر در پشت از این پرده هایی باشه که ما برادر از سرنوشت خبر ندید، در جست مافیا افتاده باشیم. همین ما خود از ما حس می‌کنیم که در جست مافیا افتادیم. اینجا مو آی ام هسته که همی سپورتگر از همی ساختمان و همی جا و مکان و همی $100 از مایه سازمان مثل امام زمان شده که از سور هسته دیده نشده ولی دیده نشده. همون رئیسی رو که ما بخوایم گپ خودش برسونی همون رو متبالا پیدا نکده. حتی تو تبالا مو کیس افسر خوش نکده که کیه یا کی است، ارتباط دارین ندارین چی رقم؟ نه و کیس افسر همون روزی که از ما اینترویو گرفته، اینترویویی که ما مهاجر شناخته شدیم، امزو بعد دیگه در ارتباط قد از ما نیه. مثلا همون رئیس خود سازمان که ما بخوایم درد دل خوب بگی که او برادر ما که مشکلات ها رو داره هست ولی دیده نموشه. کرلای صاحب تو یه فکر میکنی که تو جوان از وطن آمدی و اینجا کهنسال شدی، پیر شدی، تو یه فکر میکنی که ما در اندونزیا 14 سال مومنم اینجا پیر میشم؟ این اول شما یک استیمیت یا تصور کرده بودین؟ نه با خودمون فقط آخرین تایم از ما که امور در ذهن فکر میکردیم فوقشی 1 سال تا 1.5 سال. زمانی که ما افتادیم در دام از اینا ما تا 22 ماه ما اینترویو سازمان نشده بودیم که رفیجی یک مهاجر شناخته شدیم. در داخل زندان بودیم. خیلی هم داخل زندان هیچ فرق نداره. فقط اون قدر فرق داره که تو میتونید امی بازار یک شاپینگ کنیم و پس باییم. ولی از شهر که در جایی که بخوایم بریم رفتن نمیتونیم. از اینکه ما رو بگیره 2 ماه 3 ماه مثلا مورد داخل کم مار زندانی نه بگمزو لحاظ دیگه ما زهر چشم از ما رو گرفته هیچ کار نمیتونیم. حق مرتضی شدن نداره، حق کار نداریم. اینیال ما که خودم مرض شدم الا چینمی تقصیر استرس و بیکاری و این زمی چیزایی. کرلای صاحب شاید در اون زمان که تو آمدی شاید طفلایی داشتی یا بچه‌ای داشتی که ریزه بود، شاید اونها اینا لرکدم شد جوان شده باشه. جوان شده بله دقیقا. ما اولادایم کلن زیر 10 سال بودن دیگه. اینا کلگیش جوان شده. جواب سازمان برای شما چیه که قانع کننده جواب بده که شما رو چرا 13 سال یا 14 سال اینجا نگه داشته؟ یک جواب قانع کننده داره برای شما؟ اصلا همون حرفایی که امروز روز اول هم ده میگه کشورات شما رو نمیبره. کشورات شما رو نمیپذیره، ما چه رقمی شما رو روان کنیم. ما میگه چه رقمی که از هندوستان مبره، از ایران مبره، از تاجیکستان مبره، حتی از پاکستان مبره، از اون کشورها مبره. چطور مور از اندونزی کسایی که برده در ظرف 3-4 ماه کارهای جور شده از پاکستان و ایران رفتن. منی که برده 12 سال برده زجر کشیدم، داخل زندان بودم. ما چرا مور نمبره؟ میگه یه سهمیه بندی بخشش شما. تو همون درک ننی که 12 سالی که من زجر کشیدم ما سهمیه مقنیقه سهمیه کسی که در پاکستان در ایران حق کار داره، حق درایو داره، حق هر کاری که مثلا دلچه بخواید داره. ما فرق از ما قنیقه و مساویانه این گبر فقط او کسایی میگن که مثلا خود رئیس نیه دیگه. امو سکرتری که دمی درش اونو نفر ما قنیقه ما ملاقات نه. آقای چانکی بسیار خوب نقطه را اشاره کرده که ما در استرالیا یا در نیوزلند یا در امریکا یا در اروپا بسیار آدمای رسیده داریم، بسیار خوب وکیلا داریم. ما در استرالیا امریکا شاید در اروپا امریکا بسیار خوب جورنالیست داریم که اونا یک روز در این بابت بره در دفتر سازمان بره گپ بزنه، یک نامه نوشته کنه. خب ما اینجا از اونا دیگه شکایت نمیکنیم که در بابت از ما و دیگه چی گپ میزنه، لیکن اینا بالکل شما حق دارین بل از اونا در یک فضای آزاد زندگی میکنه، گپش شنیده میشه. اگر مردم استرالیا و نیوزلند یا اروپا امی
گفته است تو که لیدر کمیونیتی و سرچانده و روشن فکرها یک نامه نوشته کنه یا یک 10 نفر از کلانه بوره دفتر سازمان ملل همونجا یک اعتراض کنه یک روز که همین مهاجر افغانستانی را که عمرش اینجا خاک شد زموار امزنا کیه چرا اینا را گروگان گرفته اینجا خواهیم شنیده شد؟ دقیقا آقای سروری این گپ شما تاثیرگذار هستن. اگر به قول شما اگر این خواستر اگر همین سران ما یا سران روشن فکر ما که در استرالیا هستن اقدام عملی جدی انجام بده 100% من قول میدم که این صدای ما شنیده خواهد شد و تاثیرگذار هستن. ما البته سایت های خود استرالیا دنبال میکنم، همین وکیلایشان از یاد از مهاجرین کردن. همین آقای وزیر مهاجر آقای چی بود اسمش الان یادم رفت، جایلیزم اسمش چی بود، این خواستن که گفتن که ما قد کمیونیتی ها که صحبت داشتن در حدود 4 ماه پیش جولیان هیل جانی هیل با خود کمیونیتی افغانستان صحبت درباره وضعیت مهاجر اندونزی داشتن. اگر همین جلساتی که اینا برگزار کنه 100% مفیده برای آینده ما، برای همین بقایی که نسلشان که در اندونزیا اینجا جا ماندن. نسل کشی فرق نمیکنه، نسل کشی چی که بخواد ما را در افغانستان نسل کشی بشیم و چی که بخواد در عالم مهاجرت نسل کشی بشیم فرق نداره. ما از عمو طایف هستیم. یکی دو نسل کشی میشه در افغانستان به نوع سیاسی، یک نوعش هم به عنوان یک ابزاری علیه مهاجرت در اندونزی که نسل کشی میشن که حساب که 7000 نفر در اندونزیا بلا تکلیف این همه سال بمونن، 30 سال 40 سال. خب این نسل کشی کس زنده نخواد ماند اینجا، هم از بین میرن. خب این مسئول کیان؟ خود دادخواهی چگونه برای یک نسل خود، برای یک قوم خود دادخواهی میکنه؟ از کجا به شروع کنین؟ خب او کسایی که نسل کشی شدن او خب باشه سر جایشان، همه جا نسل کشی هستن، مردم اعتراض کردن، صدای خود رساندن. این کسایی که اینجا بلا تکلیف هستن یک لااقل یک فکر به حال زنده ها هم بکنن که اینجا این مردم تا 30 سال 40 سال آینده در اندونزیا بمونن، آخرش چی میشن؟ مسئول زنا کیان؟ اگر شما با ما همکاری نکنین، اگر ما با شما همکاری نکنیم، اگر ما صدای خود بلند نکنیم، پس کی با ما همیار میشن؟ یک مسئله دیگه که پناهنده‌ای در اندونزیا هستن نیاز به کمک دارن. کسایی که ما میشناسم، ما اسم نفرا رو نمیخوایم بیارم، فامیلایشون در استرالیا هستن، برادرانش در استرالیا هستن، یعنی خیلی از فامیلای نزدیکشون در استرالیا هستن، برای برادر خود کاری انجام نمیدن، برای از همین فامیل خود کار انجام نده، در حالی که میتونه یک اسکیل ویزا رو برش بکشی، در حالی که میتونه برش یک کمکی نقدی بهش بکنی. من میدونم که مردم ها اینجا واقعا پناهجویان که در اندونزیا هستن، خب اینجا حق کار نیست، حق اجازه کار ما نداریم، حق درس نداریم، حق آزادی رو ما نداریم. خب اگر شما با این پناهنده کمک نکنین، اینا رو از اینجا اسکیل ویزا یا سپورت نکنید، یا کشور اینا رو اسکان ندین، همراهش همکار نباشین، پس مسئول کیان؟ من میگم اما انسانیتی که باشد، انسانیت چند نوع انسانیت داریم. انسانیت فامیلی ما کجاست؟ همین انسانیت که با هم سلام علیک داریم، با هم که با از یک دیار، از یک عاقل، از یک منطقه، از یک هم زبان هستیم، از یک هم خون هستیم، که نتوانید شما واقعا درد ما را احساس کنید، نتوانید با ما کمک، کوچکترین کمک با ما انجام ندین، واقعا آدم عذاب وجدان میگیره. آقای سروری سخت است این که شما اینجا آمدین، درد ما رو خودتون میبینین، اینجا دیدین جا و مکان ما را. واقعا تشکر میکنم که آمدین، همین صدای ما رو میشنوین، با ما از ما گزارش میگیرین. یک خودش یک نعمت برای ما. ما خوشحال میشیم یک نفر بیا صدای از ما رو بشنون، از دردی از ما بشنون، از درد ما رو به تصویر بکشن. ما بسیار یک نعمت بزرگ میدونیم. آقای سروری دمتون گرم که آمدین. آقای سروری عزیز، وقتی که ما شب میخوابیم در چرت فرزندان و اشتکا و خانم و خوار و مادر خود هستیم، اما خدا شاهد است ما چند سال است که خو میبینیم که ما در خواب رفتیم افغانستان، یعنی در اونجا چنان به عذاب میباشیم که بسیار مشکلات میباشه. ای سعی دارم که دوباره پس برگردم به اندونزیا. در خواب واقعا در وطنی که میرم، در خواب میرم، وحشت میکنم، میترسم و کوشش میکنم که پس بیم. یک موقعی که از خواب میپرم بیدار میشم، میبینم که اندونزیا است، میگم الحمدلله که در افغانستان نیست. واقعیتش هم همونطور است. بسیار سخته، مشکله. هر شب دمی فکر هستیم که فرزندان ما امشب چی خورده، امروز چی رقم بیرون رفته، با کدام لباس مکتب رفته و چی رقم درس خوانده، آیا معلم درست در اونجا به او چی تدریس میکنه، چی درس میده. وقتی که یک کشوری را که معلماش نتونه زبانهای خارجی را به او تدریس بکنه، آیا او چی کشوری، او چی مکتبی است؟ نمیخوایم اشتکای ما که در مکتب بزرگ شوه که
تقریبا فقط یک چیز یاد داشته باشه در مسائل دینی، دیگه از نه دکتری خبر باشه، نه از کدام ژورنالیستی یا نه پیلوتی و یا نه کدام شغلایی که بدون دین باشد خبر داشته باشه و چی هم کشوری است. ما یک چیز به صراحت بگم که مشکل یک کشور را هیچ وقت یک عالم دین حل نمیکنه. اونجا درس دکاره، اونجا تجربه دکاره، اونجا مغز دکاره، اونجا انجینیر دکاره، اونجا پیلوت و دکتر دکاره، اونجا یک نفرای دکاره که مثل اینی تا بیلدینگا جور کنه، ولی این قدیم ملا نمیشه. 100% بیخی یعنی کشور واقعا با دکتر، معلم، انجینیر و مکانیک، پیلوت، کشتیران، تمام چیز یعنی تنها به حساب ملایی نمیشه. خیلی معذرت میخوام که البته گپم میزنم، یعنی ملا خط یک ملا رو وقتی که ما در مسجد درس میخواندیم با قلم پنسل نوشته میکرد، انگار که کدام جلیبی رسم کردید و چیز. و یک ملایم داشتیم که بعد میگفت که اینجا مکتب نیست که کاکا جان دوغ بیاره، کاکا جان داس آورد و نمیفهم چیزا. در وجودی که درس مکتب با مسجد خیلی فرق میکنه. با ملا و با چیز کار حل نمیشه. یک کشور با تمام چیز نیاز داره. با ملا هم نیاز داریم، ولی 100% در بعضی چیزای دیگه که مکتب روی دخترای ما بسته شده، ما اونجا برای ولادت یک نرس کار داریم، ما اونجا یک دکتر زنانه کار داریم تا که جان مردم را سیف کنه. ولی نمیشه که یک نفر ولادت کنه یک خانم او پیش ملا بره. ما از سیاستمدارای افغانستان فعلا که هستن تقاضا دارم که هیچ وقت زمینه را مساعد نکنید که شما حتی به خاطر یک دندان دردی و یا ولادت خانمتون مجبور به کشورهای همسایه شوین که خانماتون ببرین. یک وقت یکی از جنرالا بود، نامش نمیگیرم، گفت که ما با دکتر از چین میاریم. یعنی دکتر چاینیز هم اونقدر چیز نیست که بیاد مملکت تو، اون با هزینه میاد. تو اول از مو هزینه زور از کجا پیدا میکنی که دکتر چینی بیا به خاطر ولادت خانمت؟ تو فعلا پیسه یک دانه دکتر نمیتونی که تو بدی که اون دکتر درس بخونه تحصیل کنه. چرا در کشور خود دکتر تربیت نمیکنی؟ این در کدام کتاب در هیچ دین و قاموس وجود نداره که تو مکتب برای دخترها، برای زنا و بر رفتن و سهولت و آسایش برای افراد و برای مردم از اون مملکت بند کنی. در هیچ دین وجود نداره. نه. بله. که در میناردو زندگی تو گفته که اینا دستش گرفتش نه کمک شنه. اینا اگه شماره تماس داره که مردم دایرکت بلده خود چی زنگ ده، نه بلده از ما زنگ ده، نه بلده سو زنگ ده. اگه شماره تماس داره که ما بلیم ویدیو دیم که دایرکت بلده شی زنگ ده یا راهنمایی کنه یا گو وکیل بگیره یا گو اسپانسر یا گو کمک مالی که اونا یک تداوی و دیگه به صورت بگیره. شماره تماس هست؟ دقیقاً ما شماره خودی حاجی یعقوب رو بلدهشم میدیم و شما میتونین در یوتیوب خودین هر کسی هر گونه همکاری که لازم بود انجام بده مستقیم خط خودی حاجی یعقوب در تماس نه بخشش شما نه بخشش از من که صبح روز بین مردم سوء تفاهم ایجاد نشنه که متاسفانه امروز بعضی میگه کارمو میخوام که بلدهش ما پیام داد که شاید شما زی سود مبرین یا مثلا سوء استفاده مونین، همچنین ذهنیتی بین مردم خلق نشنه و مردم از بلدهش سوء تفاهم پیش برداشتی غلط نشنه. خب سازمان وقتی که شما اینجا 17 سال یا 15 سال یا 14 سال ایده دا آسونه ولی اینجا زندگی ترکدنش بسیار سخته. امی کدام دلیل داره که شما یک دلیل قانع کننده بیده که ما چرا شما را 14 سال 15 سال یا او فامیلی را 25 سال اینجا نگه داشته که جوانیش اینجا خاک شده؟ اگو ایتر یک جوابی که آدم قانعش داره سازمان؟ متاسفانه ما که مرخم پیزار اشاره کردم که سازمان مستقیما اینجی نقص سر حقوق بشر انجام دیده، به خاطر که وقتی یک انسان به عنوان یک پناهجو یعنی اسایلم سیکر میده سازمان پناه میره، سازمان باید در ظرف 3 ماه تا نهایت چی مثلا 24 ماه که کمتر از 3 سال شونه باید اینا رو تکلیفش مشخص کنه. یعنی در می ظرف چند ماه باید والده اونا بگه که تو به عنوان یک پناهنده که مثلا مستحق اسکان مجدد باشی است یا نی. یعنی متاسفانه سازمان نمی کار انجام نده. ما گفتم که از سال 2015 تا امروز خیلی کسا هست مثلا بچهای مجرد است، فامیلی هست که اینا حتی مثلا تعیین وضعیت پناهندگی نشده، یعنی به عنوان رفیوجی شناخته نشده و سازمان در اینجا واقعا کوتاهی انجام دیده و هیچ گونه اونا جواب قانع کننده بخش از ما نداره که واقعا بسیار عالی. همینجا باز ما یک سوال کنم.
امی جوانای از موقع جوانای فامیده که در خارج زندگی نه امرای فامیل خود زندگی بسیار راحت داره. یک روز من دبلیز ما ویدیو جور نه، یک روز دبلی دیگه ویدیو جور نه. ما دو سوال امزیم مردم دارم. امی مردم چرا رفته امی حقوق بشر میگن یا سازمان ملل میگن هرچی میگن یا آی ام میگن نه؟ امیر چرا دروازه امزیر تخ تخ کده منجی پرسان نکده وکیلای داریم در خارج؟ چرا می سوال نکده که امین مردم امین جی 15 سال یا 25 سال بلا تکلیف در سر مبره امین جوانایی که از او که روزانه در پشت از ما گم میزنه که چکا اونجا رفت چکا اونجا رفت عمدنا شما یک روز اینجا سوشل میدیا شما در تیک تاک در فیسبوک یا در یوتیوب موبایل پیش برین نمیدونم مردم سوال کنن که شما به عنوان یک وطن دوستی یا وطنداری شما همونجا دیست شما در دانش میرسه شما عرف شما یک جای گفته میشه شما حتی در بازی پارلمان عرف شما گفته میشه همین سوال را چرا نکده؟ Alright, that was the end of my dad's conversation with Mr. Chunky and Mr. Jama. As you guys saw in Farsi, these people were discussing their situation, what they're doing in Indonesia, how bad it is for them, how much stress they have. It's very bad for them, the situation they're in. But I wanted to comment in English myself on their situation in Indonesia. I wanted to request if Julian Hill could help out everyone. Hazara people, African people, because it's not just Muslim people in Indonesia that are stuck here. It's everyone as well. So, I want to be fair. I'm not just taking one side. Everyone. Muslims, Hazaras, Afghans, Iranis, Pashtuns, Tajikistanis, everyone. There's Indians as well, there's Africans as well. I request Julian Hill, if he ever comes across this video, to give a speech or give his opinion to help out these people, because they've been in here for 12 years with no luck. They can be here for another 12 years, 1 year, 2 year, 12 years, maybe even 20 years, because there's some people in Manado that have been here for 25 years and they're still hoping that one day, tomorrow, that their application gets accepted so they can immigrate to another, so they can migrate to another country and live there. Not just Julian Hill, there's Claire O'Neill as well, the Chief of Home Ministry. If this video ever comes across Fatima Payman, Claire O'Neill, Julian Hill, I kindly request that you guys give your opinions. You guys talk about this in the Labour Party. You guys talk about this in government parties, at the White House, the Parliament, to help these people out, because they've been stuck here for 12 to 25 years. That's half their life already gone here. It's very bad for them. Like I showed you guys, the toilets, the rooms, the buildings, the environment. You don't want to live in a place that smells like sewers. You don't want to live in a place where as soon as you enter the bathroom, you can't move anymore. You don't want to live in a place where all you can do is sleep and nothing else. You can't put a couch here. You can't enjoy TV here. Heck, you got to put your belongings here as well. You can't put this outside. Australia, not only Australia, Canada's not accepting them, America's not accepting them, a lot of countries are not accepting them. So if any workers that work for governments or presidents ever come across this video, Australia, America, Canada, UK, Europe, just please give your thoughts and opinions on these people, because Mr. Juma and Mr. Chunky have been stuck here for 12 years, but they came here thinking it would only be 2 to 4 years where the United Nations would give them their visa so they can move abroad and live somewhere else. They have dreams as well. Just like how you guys have dreams, these people have dreams as well to live in another country, not Indonesia. Thank you for watching this video from Makassar, Indonesia. This isn't one of those videos that me and my dad make exploring Makassar, having fun in Makassar. This was one of the off-topic videos, one of the videos social media won't show you. The news doesn't show you how bad their situation is, how bad their living environment is, how bad the environment is. The news hides that from you. So this is a video that covers what the news won't show you, what social media doesn't show you. Thank you for watching.